رژیم غذایی مدیترانه‌ای یکی از بهترین الگوهای غذایی در کل دنیا هست که از عادت‌های غذایی سنتی مردم اطراف مدیترانه مثل یونان، اسپانیا، ایتالیا و جنوب فرانسه گرفته شده. این الگوی رژیم غذایی تاکیدش بر مصرف غذاهای سالم و تازه است و از اون طرف مواد غذایی فرآوری شده را بسیار محدود می‌کنه. تو این ویدیو می‌خوایم هرم رژیم غذایی مدیترانه‌ای رو به صورت جزء با هم بررسی کنیم و علاوه بر اینکه بگیم چه غذایی باید بیشتر بخوریم و چه غذایی باید کمتر بخوریم، بگیم این الگوی رژیم غذایی به درد چه کسانی می‌خوره. خب همونجور که میدونید کشورهای مختلف فرهنگ‌های غذایی مختلفی دارن و متناسب با اون خب غذاهایی رو بیشتر مصرف میکنن و برخی از غذاها رو کمتر مصرف میکنن. به خاطر همین برای اینکه بتونیم یک مقیاس داشته باشیم اومدن الگوهای غذایی مختلف رو در قالب هرم‌های غذایی مقایسه میکنن که به این صورت است که اون قاعده هرم که پهن‌تره بیشتر مواد غذایی است که اون فرهنگ داره استفاده میکنه و هرچی به سمت نوک هرم میریم اون خب غذاها کمتر استفاده میشه. از طرفی وقتی به هرم رژیم غذایی مدیترانه‌ای نگاه میکنه یه تفاوت خیلی فاحش میبینین و اونم اینه که قاعده هرم نیومده غذا بذاره بلکه اومده فعالیت بدنی بیشتر گذاشته. یعنی شما گفته باید بیشتر از هر چیزی اول فعالیت بدنیتون بیشتر باشه. همچنین کنار شرکت در فعالیت‌های اجتماعی رو قرار داده و استفاده از مواد غذایی که خودتون حالا تولید میکنید یا از مواد غذایی محلی استفاده میکنید و سعی کرده روش‌های پختی رو بیشتر استفاده کنین که با طبیعت سازگارتره. بعد از اون دریافت مایعات رو بیشتر تاکید کرده و گفته شما باید مصرف مایعاتتون زیاد باشه. در کنارش تاکید بر نوشیدنی‌هایی که بر پایه هرب‌ها هستن، یعنی نوشیدنی‌های گیاهی، دمنوش‌ها، حتی قهوه رو تاکید کرده. بعد از اون میرسیم به مواد غذایی که توصیه میکنه شما توی هر وعده از اونها استفاده کنید. یعنی توصیه میکنه توی هر وعده، یعنی چه صبحانه، نهار، شام، شما بیش از 2 واحد سبزیجات استفاده کنین و تاکیدش هم اینه که سبزیجات با رنگ‌های متنوع، یعنی از سبزیجات سبز مثل بروکلی و اسفناج اینا بگیرید تا سبزیجات رنگی مثل هویج و گوجه و اینها و همچنین بین 1 تا 2 واحد میوه هم در هر وعده قرار بدید. و اگر غلاتی هم میخورید مثل نان، برنج، حالا کینوا، حتما از نوع کامل باشه، مثلا برنج قهوه‌ای بخورید، نان قهوه‌ای بخورید و تاکید میکنه همینجا حتما سعی کنید تو وعده هاتون بیشتر حبوبات قرار بدید. همچنین تاکید میکنه توی هر وعده برای پخت و پز حتما از روغن زیتون استفاده کنید. میدونید دیگه اصلا کشورهای اطراف مدیترانه به روغن زیتونشون و مصرف زیتونشون معروف هستن و یکی از علتهای سلامتیشون میتونه همین باشه. در گام بعدی میاد یک سری مواد غذایی میگه شما حالا هر وعده نمیخواد استفاده کنید ولی روزانه حتما از اینا استفاده کنید. یکیش خود میوه زیتونه که منظورمون همون زیتون شوره. دیگه از مغزها نام میبره، نات‌ها مثلا گردو، بادام، اینا میگه شما سعی کنید روزانه استفاده کنید. حتی سبزیجاتی مثل پیاز روش تاکید میکنه یا برخی از ادویه‌ها مثل زردچوبه، فلفل و ترکیبات اینچنینی. از طرف دیگه لبنیات هم میگه شما روزانه بین 1 تا حداکثر 2 واحد توی برنامه غذاییتون قرار بدید و تاکید هم میکنه از نوع لبنیات کم چرب باشه. بعد از اون میرسیم به مواد غذایی که توصیه میکنه شما اینا رو هفتگی استفاده کنید. به طور مثال توصیه میکنه که ماهی رو شما در هفته بیش از 2 بار استفاده کنید. یا اینکه گوشت‌های سفید رو میگه هولوش 2 بار در هفته استفاده کنید کافیه. گوشت‌های سفید بیشتر منظورمون اینجا گوشت پرندگانه، مثلا بوقلمون، مرغ، بلدرچین. از طرفی میگه بین 2 تا 4 عدد تخم مرغ در طول هفته بخورین و سعی کنین مصرف حبوباتتون رو بیش از 2 بار در هفته قرار بدین. بعد از اون میرسیم به مصرف گوشت قرمز که توصیه میکنه هفته‌ای کمتر از 2 بار گوشت قرمز استفاده کنید و در رابطه با گوشت‌های پراسس شده مثلا سوسیس، کالباس و بیکن و اینها میگه هفته‌ای کمتر از 1 بار حتی استفاده کنید. در خصوص شیرینی و اینها هم مثلا باز توصیه میکنه که کلا سعی کنید کم استفاده کنید. حتی از مصرف هفتگی هم میگه کمتر استفاده کنید. یک قسمتی هم برای شراب به خصوص شراب قرمز قرار میده و میگه با توجه به حالا فرهنگ غذاییتون بین 1 تا 2 سروینگ هم میتونید شراب قرمز استفاده کنید که در خصوص فواید شراب و مضرات شراب اصلا ما ویدیو جداگونه داریم، لینک رو توی توضیحات قرار میدیم. خب این شد هرم غذایی مدیترانه‌ای. با توجه به مطالعات این الگوی غذایی به درد چه کسانی میخوره؟ دیدن یکی از بهترین کسانی که این الگو به دردشون میخوره کسانی هستن که میخوان وزن کم کنن. چرا؟ چون تو این رژیم غذایی تاکید زیاد به مواد غذایی با فیبر بالا هست که میدونیم دیگه فیبر با کاهش وزن در ارتباطه. از اون طرف اصلا غذاهای کم کالری همیشه تو اولویتن، یعنی تاکید بیشتر به حبوبات، تاکید بیشتر به سبزیجات و همچنین تاکید بیشتر به فعالیت بدنی کمک میکنه که فرد کاهش وزن بهتری داشته باشه.
از طرف دیگه یکی از گروه‌های دیگه که خیلی بهشون این الگو توصیه میشه کسانی هستن که بیماری‌های قلبی عروقی دارن، یعنی حالا یا فشار خون دارن یا مبتلا به مثلا سکته‌های قلبی یا بیماری‌های قلبی دیگه هستن. چرا؟ چون این رژیم سرشار از پتاسیم، منابع سبزیجات و میوه‌جاتش خیلی زیاده و شما توی هر وعده باید سبزیجات استفاده کنید. از اون طرف سرشار از منابع امگا 9 خوبیه، یعنی مثلا سرشار از روغن زیتون هست. از طرفی منابع ماهی مثل گفتیم هفته 2 تا 3 بار باید ماهی استفاده کنیم، باعث میشه که دریافت امگا 3 شما زیاد بشه که همه اینها با سلامت قلب و عروق در ارتباطه. از طرف این الگو به درد افراد دیابتی هم میخوره، چرا که اومده مصرف قندهای سادهشو حتی کمتر از 1 بار در هفته کرده و از اون ور گفتیم دیگه منابع فیبر زیادی داره استفاده میکنه و تاکیدش هم بیشتر بر غلات ساده است. حتی کسانی که دوست دارن عمر بیشتری کنن و از اون طرف سرطان مبتلا نشن، این رژیم غذایی باز خیلی به دردشون میخوره، چرا که سرشار از آنتی اکسیدان ها هستن و فیتوکمیکال های خیلی زیاد دارن. میدونید دیگه تاکیدمون روی این بود که ما منابع غذایی که سرشار از آنتی اکسیدان هستن مثل میوه و سبزیجات رو توی هر وعده استفاده کنیم. از اون ور مواد غذایی ضد التهاب مثل ماهی ها، مثل روغن زیتون هم که داریم زیاد استفاده میکنیم. پس خیلی کمک میکنه این الگوی غذایی شما عمرتون بیشتر بشه و از اون طرف بیماری های مثل سرطان مبتلا نشید. فقط یه نکته رو خیلی دقت کنید که این رژیم غذایی خیلی تاکید میکنه مواد غذایی تا جایی که میتونین سعی کنین به صورت تازه و کمتر فراوری شده استفاده کنید و از اون طرف حتما توصیه به فعالیت بدنی رو در اولویت خودش قرار میده که در کنار رژیم بتونه به شما بیشتر کمک کنه. امیدوارم الگویی که گفته شد به دردتون بخوره.